سلام به شما که دوستتان داریم بی قید و شرط با هر نژاد و قومیت در هر کجای این کره خاکی که هستید. امیدوارم حالتون خوب باشه. در این ویدیو میخوایم در مورد بیماری های چشم و راهکارهای تقویت بینایی صحبت کنیم. در این زمینه تجارب خوبی خودم دارم و اون تجارب رو هم خدمت شما عرض میکنم از عینکی که در واقع شماره چشم خودم چقدر قوی شده و چه راهکارهایی رو انجام دادم. مطمئناً براتون جالب خواهد بود، چون هیچ راهی در طب نوین برای تقویت چشم وجود نداره، ولی در راههایی که ما میگیم حتما شما میتونید حدود 2 شماره چشم خودتون رو تقویت کنید. با من همراه باشید. دکتر جاوید هستم و در مورد چشم مطالب نابی رو با هم دنبال میکنیم. با 3 تا روش میتونیم بینایی رو تقویت کنیم و حتی میشه عینک رو برداشت، ولی به شرطی این 3 مراحل رو انجام بدید. البته ناگفته نمانه اون چیزی که من تجربه کردم حدود 2 تا 2.5 نمره میشه شماره چشم رو قوی کرد. روش های تقویت چشم چند دسته کلی تقسیم میشن. 1. چه موادی رو داخل چشم بریزیم. 2. چه ورزش ها و تمرین هایی برای عضلات چشم داشته باشیم. و 3. چه سرمه ای استفاده بکنیم. آیا سرمه هم روی بینایی تأثیر دارد یا نه؟ آیا لیزر عوارضی برای چشم ما دارد یا به سراغ لیزر نریم؟ در این ویدیو این موارد رو شرح خواهیم داد و اینکه چرا در این عصر بیماری های چشمی اینقدر رو به افزون هست، علت اونها چیست. عزیزان، برای اینکه با عملکرد چشم آشنا بشیم و بدونیم چرا ضعف بینایی دچار میشیم، حتما باید به ساختار آناتومی چشم توجه بکنیم. در این تصویر به ساختار آناتومی چشم نگاه کنید. قرنیه داریم، عنبیه داریم، عدسی داریم، زجاجیه، زلالیه و شبکیه. این ساختار چشم ماست. نقش اصلی رو در بینایی قسمت عدسی چشم به عهده داره که دور رو باش میخوایم ببینیم. عدسی باید قطرش نازک بشه و زمانی که میخوایم نزدیک رو ببینیم قطرش باید چاق بشه. در واقع عدسی چشم به این شکل محدب هست و وقتی که ما دور رو میبینیم لاغر و کشیده میشه و وقتی نزدیک رو میبینیم به این شکل چاق و کوتاه میشه و این عمل رو ماهیچه های بالا و پایین عدسی به عهده دارن به نام ماهیچه های مژگانی. و زمانی که این ماهیچه ها دچار ضعف میشن ساختار چشم ما دچار مشکل میشه. چرا دچار ضعف میشن؟ به خاطر مواردی که میگم بهتون. علت اول غلظت خون. در ساختار حیرت انگیز چشم مویرگ های بسیار ظریف و نازکی در چشم ما وجود دارند که اینها وظیفه تغذیه و اکسیژن رسانی ماهیچه های چشم رو به عهده دارند. زمانی که این مویرگ های بسیار نازک خونی که داخلشون عبور میکنه خون غلیظی باشه دچار مشکل میشن و خون رسانی خوب انجام نمیشه و بافت و ماهیچه های اصلی در عملکرد عدسی دچار ضعف میشن. بنابراین غلظت خون یکی از عوامل اصلی در ضعف بینایی هست. خب شاید بگید که چه عاملی منجر به غلظت خون میشه؟ که علت اصلیش کسانی که یبوست دارن و کسانی که سموم رو در بدنشون خوب دفع نمی‌کنن، اینها به مرور زمان دچار این مشکل میشن. تمام کسانی که در دوران بچگی یبوست دارن اینها منتظر عینکی شدن باشن. بنابراین یبوست یکی از علتهای اصلی ضعف بینایی هست که حتما بایستی برطرف بشه. میتونید ویدیوی یبوست ما رو نگاه کنید، کامل توضیح دادیم خدمتتون. علت بعدی ضعف ماهیچه های چشم عصبی شدن هست. زمانی که افراد عصبی میشن عصب سمپاتیک تحریک میشه و عروق تنگ میشه و زمانی که عروق تنگ شد در واقع خونرسانی و تغذیه بافت چشم و عضلات تاثیرگذار در بینایی دچار سوء تغذیه و ضعف میشن.
جالب بدونید زمانی که افراد استرسشون کم میشه و در حالت ریلکسیشنی قرار دارن، تمرین‌های چشمی خیلی بهتر نتیجه بخش هست. بنابراین برای تقویت بینایی حتما ما یک دوره درمانی 2 تا 3 ماهه رو باید در نظر داشته باشیم که در این 3 ماه آرامش اعصاب و عصبی نشدن و درگیر نشدن و هرس نخوردن یکی از ارکان این موارد درمانی هست. برای شناخت عوامل غلیظ کننده خون، ویدیوی غلظت خون ما رو نگاه کنید. بسیار موارد جالبی رو اونجا اشاره کردیم که میتونید غلظت خون خودتون رو پیشگیری کنید و یا درمان. علت بعدی ضعف بینایی کار بیش از حدی هست که ما داریم از چشممون میکشیم. یعنی زمانی که ما گوشی نداشتیم و بیشتر تلویزیون نگاه میکردیم یا دوران قبل اون چشمها سالمتر بودن. امروزه میبینید افراد حداقل روزی 2 تا 5 ساعت به صفحه مانیتور یا گوشی یا تلویزیون نگاه میکنن و شبها در معرض نور در واقع لامپ قرار میگیرن و استراحت به چشم کم داده میشه. این زیاد کار کشیدن از چشم و روزانه میبینید بین 10 الی 15 ساعت افراد از چشمشون دارن کار میکشن و استراحت به چشم نمیدن، ورزش های چشمی انجام نمیدن و نمیدونن چطوری بهداشت چشم رو رعایت بکنن. خود این باعث ضعف بینایی شده که تمرین های خوبی رو در انتهای ویدیو براتون خواهم گفت که به چشمتون چطوری ورزش بدید و استراحت بکنید. و اما درمان‌های ساده برای تقویت بینایی. عزیزان، علت‌ها رو گفتیم خدمت شما. علت‌هایی که قابل برطرف کردن و اصلاح هستند. برای تقویت بینایی این روش‌ها رو انجام بدین. 1. تمرین‌های چشمی. تمرین‌های چشمی گفتیم زمانی که ماهیچه چشم دچار ضعف بشه ما دچار ضعف بینایی میشیم. اگر ماهیچه چشم رو مثل سایر ماهیچه های بدنمون تقویت بکنیم، این ماهیچه دچار ضعف به این راحتی نمیشه و ماهیچه قوی خواهیم داشت که بتونیم در سنین میانسالی و پیری هم دچار ضعف بینایی نشیم. چطوری تمرین بدیم؟ کسانی که چشمشون ضعیف هست و میخوان ماهیچه چشمشون رو تقویت بکنن، به این تمرین هایی که میگم خدمتتون توجه بفرمایید. در نقطه از اتاق بنشینید، به دورترین نقطه از اتاق نگاه کنید، چشم خودتون رو ببندید و باز کنید، ببندید باز کنید به مدت 1 دقیقه. 1 دقیقه بعد بالاترین نقطه اتاق، پایین ترین نقطه اتاق، بالا پایین، بالا پایین. حرکت بعد گوشه سمت، بدونی که سرتون رو حرکت بدید، گوشه سمت راست، سمت چپ، سمت راست، سمت چپ. این هم 1 دقیقه. حرکت بعد گوشه سمت راست بالا و گوشه سمت چپ پایین به شکل ضربدری و بعد از گوشه سمت چپ بالا و سمت چپ پایین، یعنی اینجوری در واقع حرکت ماهیچه های چشم. وقتی شما این بازی و این تمرین رو با ماهیچه های چشم انجام میدید، هر کدوم 1 دقیقه، یعنی در مجموع حدوداً روزانه بین 5 تا 8 دقیقه طول میکشه شما این 5 تا 8 دقیقه ماهیچه های چشمتون رو تقویت بفرمایید. بسیار موثره و در طول این 2-3 ماه که ما تست کردیم، من چشمای خودم جالب بدونید که حدود 2 نمره و یکیش هم 1.75 در واقع نمره عینکم اومد پایین، چون قبلا چشم من خیلی ضعیف بود و بعد با همین تمرین ها در واقع 2 شماره چشمم قوی شده. و جالب بدونید همین تمرین هایی که خدمت شما میگم خودم هم انجام دادم و دوستان دیگه ای که داشتیم، بعضیا تا 2.5 نمره چشمشون شمارهش اومده پایین و بعضیا عینکشون رو برداشتن با همین چیزهای ساده و در واقع قابل انجام و ارزان. پس یکی این مورد، بحث ورزش های چشمی. ورزش بعدی اینه که چشماتون رو در روز چند بار در واقع خستگی چشمتون رو برطرف کنید. چطوری؟ شما
دستاتون رو روی هم بکشید و اجازه بدید دستاتون یه مقداری گرم بشه و بعد این رو روی چشم ها بذارید و گرمای این رو منتقل کنید به چشم. این رو صبح و ظهر و شب هر وقت احساس کردید چشمتون خسته شد، دستا رو گرم کنید و این انرژی دست ها رو منتقل کنید به چشم ها که خستگی چشم هم برطرف میشه و چشم رو فشار نباید بدین و خیلی آرام میتونید به این شکل بالای چشم رو یه مقداری در واقع ماساژ بدید به طرفین. نکته جالبی براتون بگم، اگر دقت کرده باشین بچه‌های کوچک، بچه‌های در واقع مثلا زیر 2 سال 3 سال، اینها زمانی که از خواب پا میشن چشاشون رو ماساژ میدن به صورت فطری و غریزی و این ماساژ چشم ها در دوران کودکی و طفولیت این یک امری هست که در بزرگسالی هم اگر انجام بشه باعث میشه که چشم های ما خستگیشون در میره و یک رفرشی میشن. همطور که ماهیچه های ما خسته میشن و با ماساژ خیلی حس خوبی پیدا میکنن و خستگی از تنمون میره بیرون، ماهیچه های چشم هم نیاز به این ماساژ ها دارن. پس هم ماساژ چشم و هم تمرین چشمی که خدمت شما گفتم عضلات چشم رو قوی میکنه. روش دوم درمان برای چشم گرم کردن چشم هست با استفاده از سرمه. عزیزان، سرمه های طبیعی و گیاهی باعث تقویت بینایی میشن و این رو در واقع به صورت علمی اثبات شده هست، به صورت تجربی هم همچنین. چشم های درشت بیشتر دچار ضعف بینایی میشن تا چشم های ریز. اگه گفتید چرا؟ به خاطر اینکه افرادی که چشم های با مزاج سرد بلغم دارن، یعنی چشم هایی که رطوبت داره، از لحاظ مزاج شناسی در طب سنتی میگن دارای چشم های تری هستن، چشم هایی که درشترن، مرطوبترن. رطوبت باعث درشتی چشم میشه. در بلغمی ها و دموی ها چشم ها درشتره و در صفراوی ها چشم ها ریزتر هست. زمانی که افراد رطوبت و سردی چشمشون زیاد هست، اینها سردی باعث شلی ماهیچه میشه و سردی دیدید در اصطلاح قدیم، در اصطلاح عامیانه هم میگن چقدر شلوول شدی، مگه ماست خوردی؟ چرا؟ یعنی اینکه ماست باعث سردی و شلی فرد میشه. افرادی که چشمشون مزاج سردی داره، یعنی ذاتن و ژنتیکن چشم سردی داره، اینها حرکات چشمشون کندتر هست. صفراویات تیزن، یعنی چشمهای تیز و با سرعتی دارن، اینها ماهیچه های چشمشون قوی هست. و کسانی که حرکات چشم کندی دارن، اینها ماهیچه های چشمشون ضعیفتره، باید بیشتر تقویت چشم بکنن. کسانی که دارای چشم درشت هستن و چشم رطوبتی و سرد هستن، اینها اگر سرمه های گرم، سرمه های طبیعی با مزاج گرم استفاده کنن، عضلات چشمشون گرم میشه. چطوری این کار رو انجام بدیم؟ یک، در واقع از سرمه های قدیمی که در طب سنتی هم روش تأکید شده، مثل سرمه بادام، سرمه فندق، پسته و گردو، یا یکیش مثلا فقط سرمه بادام، خیلی راحت میتونید خودتونم در خونه درست بکنید. همین اینجوری که من میگم میتونید سرمه رو خودتون تهیه بفرمایید. یک دونه بادام رو سر سنجاق بزنید، روی شعله بگیرید و وقتی که شروع کرد به سوختن، یک بشقاب چینی روی اون قرار بدید و با فاصله کم این سنجاقی که نوک اون یک بادام چسبیده و در حال سوختن هست، دوده های این بادام میخوره به در واقع اون بشقاب بلوری شما، چینی شما، و میچسبه و بعد اون رو جمع کنید، داخل سرمه‌دان بریزید و اون سرمه رو به چشمتون بکشید. میتونید چهارمغز رو بذارید یا میتونید در واقع بادام تنها هم که باشه. اینها اون روغنهای گیاهی در واقع تبدیل میشه به یک سرمه خوب که از قدیم الایام از آبا و اجداد ما در واقع استفاده میکردن و اینقدر هم بیماری های چشمی نداشتن. سرمه بعدی که میتونید استفاده بکنید سرمه اسمد هست که نوعی سنگ مخصوص چشم هست که در بعضی از مناطق مثل عربستان سعودی و بعضی کشورها پیدا میشه. پودرش میکنن و این رو به چشم میکشن که سرمه بسیار خوبی هست. اگر خواستید در واقع چشمتون خیلی حس کردید که
آبریزش داره و چشم سرد و تری دارید و اصطلاحاً بلغمی هست چشمتون، میتونید اون میل سرمه‌ای که میخواین بزنید، میل سرمه رو کمی آغشته کنید به روغن بادام یا روغن زیتون و روغن زیتون رو داخل اون در واقع سرمه بزنید و به چشم خودتون بکشید. شب تا صبح میتونه بمونه. سرمه یکی از سنت‌های قدیم ایرانیان بوده و مرد و زن هم نداره و واقعاً تأثیر فوق‌العاده‌ای برای بینایی داره. جالب بدونید من خودم زمانی که در آفتاب میرم و در زمانی که چشمم رو در واقع اذیت میکنه آفتاب، سرمه که میکشم راحت میشم. امتحان بفرمایید برای کسانی که کار با نور، یعنی کار با نور زیاد دارن، صفحه مانیتور نگاه میکنن، زیاد صفحه گوشی نگاه میکنن، یا اینکه در آفتاب میرن و رانندگی میکنن و اینها، برای اینکه در واقع این نور زیاد اذیتشون نکنه حتما سرمه استفاده بکنید و ببینید چقدر تأثیر جالبی داره و باعث میشه چشم شما اذیت نمیشه و حس بهتری داره. عزیزان تا اینجای ویدیو اگر خوشتون اومده ما رو سابسکرایب بفرمایید، اگر لایک کنید که خیلی ازتون ممنون میشیم و مواردی هم که میگیم خدمت شما اینها موارد تجربه شده و نتیجه تجربه بیش از 15 سال طبابت بنده هست که در چنل دکتر جاوید خدمت شما میذاریم. با خیال راحت قبل از هر عمل تهاجمی و درمانهای سخت این روشهای ساده رو امتحان بکنید، میارزه به امتحانش. و اما مورد بعدی برای تقویت چشم ویتامین ها هست. ما به هیچ عنوان نمیتونیم نقش ویتامین ها رو در تقویت چشم نادیده بگیریم، خصوصا ویتامین های آ و در رأس همه ویتامین هاست و ویتامین های B و D که در مراحل بعدی هستند. ویتامین آ رو در بتا کاروتن ها و در میوه‌جات نارنجی رنگ داریم و تجربه جالبی بگم خدمت شما. دوستانی داشتیم که یک دوره‌ای اینها انبه زیاد مصرف می‌کردن به صورت روزانه، روزی 3 لیوان نکتار انبه، تکه های انبه رو داخل آب بریزید، تو مخلوط کن، عسل و 1 لیوان آب مخلوط کن، بزن با یک کمی روغن زیتون، چرا که ویتامین آ ویتامین محلول در چربی هست و برای جذب نیاز به چربی داریم. بنابراین این رو به صورت روزانه مصرف کنید. پس در طول دوران درمان که حدوداً 3 ماه هست باید 3 ماه رو شما ویتامین آی کافی به بدنتون برسونید. انبه، اگر نبود انبه خشک، اگر نبود از میوه‌جات نارنجی دیگه استفاده بفرمایید و زردک هم میتونه جایگزین خوبی باشه. زردک یا هویج وحشی، اگر نبود همین هویج فرنگی‌های معمولی، اینها رو هر روز روزی 3 لیوان استفاده بکنید خیلی عالیه. اگر فصلی بود اینها هم در دسترستون نبود، از کدو حلوایی که نارنجی رنگ هست، کدو تنبل‌های بزرگ، اینها میتونید در واقع دسر درست کنید، اینو رو بپزید، تو مخلوط کن بریزید و کمی روغن زیتون و عسل تو دیس پهن کنید توی یخچال و به صورت میان وعده در طی روز استفاده بفرمایید. بریم سراغ چند تا قطره طبیعی که شما اینها رو اگر در چشمتون بریزید هم پیشگیری میکنید از بیماری های چشمی. اگر کارهای چشمیتون زیاده و به صفحه های مانیتور و گوشی زیاد مجبورید نگاه کنید، از این قطرات استفاده بکنید، هم برای تقویت هم برای پیشگیری بسیار عالی هستند. قطره های طبیعی چشم: 1 شربت عسل، آب جوشیده ولرم شده، 1 قاشق عسل، 1 لیوان آب و 1 قاشق آب لیمو ترش تازه. شربت درست کنید، صبح، ظهر و شب در چشم بچکانید و الباقیش هم میل کنید نوش جانتون. این فوق‌العاده تأثیر مثبتی داره برای تقویت بینایی و شفاف شدن دید. این شربت عسل رو کسانی که مرتب در چشم بچکانن بعد از یه مدتی خودشون اعتراف میکنن که حتی شکل چشمشون، یعنی اون سفیدی چشمشون هم شفافتر شده و کدورت‌های چشم کمتر شده و سفیدی خیلی شارپتر و تمیزتری پیدا کرده خود چشمشون که چیز جالبی هست. و حتی اگر بیماری های چشمی مثل آب مروارید و اینها هم داشتن، چکاندن همین قطره بسیار میتونه مفید باشه برای هم پیشگیری و هم درمان. قطره بعدی عرق رازیانه هست. عرق رازیانه
5 قطره و اگر خواستید عسل هم میتونید بهش اضافه کنید. ترکیب عسل 1 قطره و عرق رازیانه 5 قطره با هم ترکیب کنید. کمی میسوزونه چشم رو و هیچ مشکلی نداره. ما سالهای سال داریم استفاده میکنیم و اثرات بسیار خوبی داره در تقویت و گرم کردن مزاج چشم و تقویت بینایی. یکی از سوالهایی که خیلی از ما میپرسن اینه که ما آیا عمل لیزیک رو انجام بدیم یا نه؟ ببینید عزیزان، من توصیهم به شما اینه که اول روش‌های ساده رو انجام بدید. این روش‌هایی که خدمت شما گفتیم رو اگر بتونید 2 تا 3 ماه انجام بدید، نه تنها که عوارضی نداره بلکه خیلی هم در واقع برای سلامتی مفید هست. و اگر نتیجه نگرفتید، خواستید برید عمل لیزیک انجام بدید، اینو بدونید طبق آمارهایی که در واقع در عملهای جراحی لیزیک انجام میشه 90% رضایت بخشی دارن. کسانی که عمل میکنن ما تحقیق کردیم و طبق تحقیقات 90% راضی هستن و 10% هست که دچار یک سری مشکلاتی مثل خشکی چشم میشن و یک سری مسائلی براشون پیش میاد، ولی 90% افراد راضی هستند و از این عمل ابراز رضایت دارن. خیلی خوشحال شدیم از اینکه همراه ما بودید. انشالله در ویدیوهای بعدی مهمان ما باشید. متشکرم. به امید دیدار. خدا نگهدار. سلام به شما که دوستتان داریم بی قید و شرط. اینجا دفتر دکتر گرین لایف هست برای ویزیت شما عزیزان در کشور عمان، شهر زیبای مسقط. در خدمت شما هستیم، میتونید تشریف بیارید و از ویزیت های ما به صورت رایگان استفاده بکنید. بفرمایید داخل. اینجا محل بسته‌بندی و ارسال بارهای ارگانیک و مواد ارگانیکی هست که در دفتر گرین لایف بسته‌بندی میشه و به کشورهای اروپایی، آمریکا و کشورهای مختلف از عمان ارسال میشه. نشان سلامت ما و برند ما آرم دوگلاس و این لوگو دکتر گرین لایف هست که هر وقت اینو دیدین با خیال راحت میتونید در واقع اعتماد کنید به سالم بودن و طبیعی بودن محصولات. الان من در حال بسته‌بندی هستم برای ارسال به کشورهای مختلف. در سایت گرین لایف در خدمت شما هستیم.